از قدیم الایام ما دوست داشتیم که بتونیم حرف بزنیم و کامپیوتر اون رو تبدیل به متن واسمون بکنه. سرویس های خیلی زیادی هم برای این کار وجود دارن. حتی کیبورد گوگل میتونه شما واسش حرف بزنی و متنت رو واسط بنویسه. ولی هم مشکلات زیادی دارن، هم محدودیت‌های خیلی زیادی دارن. مثلا اینکه نمیتونی یه فایل رو بهش بدی بگی برو این رو برام بنویس، باید همون دقیقه حتما حرف بزنی. میشه گولشون زد، یه کارایی انجام داد، ولی دنبال یه چیز خیلی ترتمیزتر هستم. کاربردی که من ازش میخوام اینه که فایل ویدیومو بهش بدم، متنشو بهم بده، ترجمه‌ش هم بکنه واسم. خیلی پررو هم نه، ولی اینجور چیزی وجود داره. سرویسیه که جزو هوش مصنوعی‌های شرکت اوپن ای آی هم هست. وقتی اسم اوپن ای آی میاد همه چت جی پی تی رو دیگه میشناسن تو دنیا و میدونن که چقدر این شرکت خفنه. حالا ببینید یه نرم افزار خیلی خفن‌تر دیگری هم داره. با من همراه باشید بهتون معرفیش کنم. سلام، ارادت اردشیر کاویانی هم، اینجا کانال چهارراه کامپیوتره و توی این پلیلیست قراره بریم با سرویس های AI یا هوش مصنوعی شروع کنیم به کار کردن. سرویس که امروز قراره بریم سراغش اسمش هست ویسپر AI. ویسپر به معنی نجوا کردن، در گوشی حرف زدن، اینجور چیزاست. اسمش هم خیلی با معنی دیگه. شما متن رو بهش میدید، اون متن رو واسهتون مینویسدش. این سرویس مال شرکت اوپن ای آی. شرکت اوپن ای آی رو احتمالاً با چت جی پی تی میشناسیدش. الان 49% سهامش هم مال شرکت مایکروسافت هستش. بنیانگذار ایناش دیگه حالا در مورد چت جی پی تی ویدیو زیاده، میتونید برید سرچ بکنید ببینید که چقدر این شرکت خفنه. خوبی اوپن ای آی اینه که وقتی یه سرویسی رو مینویسه میاد اون سرویس رو در اختیار همه قرار میده، میگه آقا لاگین کنید و بتونید استفاده کنید و اینا. متاسفانه ویسپرش رو این کار نکرده. شاید به زودی ویسپر رو هم عمومیش بکنه، ولی هنوز عمومی نشده و همه نمیتونن ازش استفاده کنن. پس چجوری باید استفاده بکنیم؟ باید ویسپر رو روی کامپیوتر خودتون یا روی یه دونه کامپیوتر دیگه هاستش بکنید. پس سورس رو در اختیارتون میذاره، میگه برو هر جا خاصی نصب کن استفاده کن. این یه مزیت داره مخصوصا برای ما ایرانی‌ها، اینکه نیازی نیست شماره خارج پیدا بکنیم مثل چت جی پی تی بخوایم بریم عضو بشیم. دو، فریه، خیلی راحت میتونید بگیرید و سیستمتون استفاده بکنید. حالا برای استفاده از ویسپر دو تا حالت کلی وجود داره. یک، ویسپر رو روی کامپیوتر خودتون هاست بکنید و ازش استفاده کنید. برای این کار نیاز دارید که حتما کارت گرافیک خوبی داشته باشید تا سرعت معقولی بهتون بده. با سی پی یو هم میشه کار کنه ولی خیلی ضعیفه. هر چقدر کارت گرافیک قوی تری داشته باشید بهتر میتونه این کار انجام بده، که اون یه ویدیو جداگونه میطلبه. ویدیوشو میسازم اینجا قرار میدم، شاید وقتی ویدیو رو میبینید کارتش باشه و ویدیو قرار داده شده باشه، پس اون ویدیو رو ببینید. یه حالت دیگه اینه که مثل الان من میخوام از یه قابلیتی از گوگل استفاده کنم. گوگل یه قابلیتی داره به اسم گوگل کلابراتوری و من میتونم از اون استفاده بکنم و از ویسپر استفاده بکنم. این برای من خیلی جذاب تره به خاطر اینکه خود من کارت گرافیک ندارم رو کامپیوترم و میخوام این کارو بتونم انجام بدم. گوگل کلابراتوری رایگانه، ویسپر هم رایگانه، همه رو میذاریم تنگ هم دیگه و ازش استفاده میکنیم. تو این ویدیو قراره این کارو بهتون یاد بدم. پس بدون وقت تلف کردن بریم تو کامپیوتر و این کارو با هم انجام بدیم. من بعدم ویدیوهای تکمیلی دیگری هم برای این کار میسازم که بتونیم از این کار مثلا شاید درآمدی داشته باشید یا چجوری استفاده های دیگری ازش داشته باشیم یا موارد تکمیلی. هر سوالی دارید توی کامنت ها بگید، من میخونم و واسش ویدیوهای تکمیلی دیگری رو میسازم. و حتما این پلیلیست AI یا هوش مصنوعی ما رو دنبال بکنید به خاطر اینکه کلی سرویس های خفن و ویدیوهای خفن رو قراره براتون بسازم و بهتون معرفی کنم. این سرویس ها میتونن خیلی به شما کمک کنن تا دیگه از هوش مصنوعی نترسید، به جاش به عنوان یه ابزار بگیرید دستتون و ازش استفاده کنید. بریم تو کامپیوتر شروع کنیم. خب این وبسایت اوپن ای آی و قسمت ویسپر همینجور که می‌بینید من همه لینک هایی که می‌بینید رو توی توضیحات واسهتون قرار دادم. اینجا توضیحات در رابطه با خود ویسپر هستش که خیلی کامل اینجا گذاشته، دقیقاً گفته که لنگویج مدلش چجوری داره کار میکنه، چه فلو چارتش رو کشیده، دقیقاً ببینید که چجوری میره جلو. من کاری به ایناش ندارم دیگه، خودتون میتونید اگه خواستید اطلاعات بیشتر کسب بکنید. همینجا لینک گیتابشون هم گذاشته که من باز کردم، این توی گیتاب و پروژه ویسپرشون هست که حالا ما بهش میرسیم. و یه نکته مهم داره که از این ور میخوام بهتون نشون بدم. قراره بریم با همدیگه ویسپر رو نصب بکنیم. همونجوری که توضیح دادم قرار نیست روی سیستم خودمون این کارو انجام بدیم، قرار روی گوگل درایومون این کارو انجام بدیم و از قابلیتی به اسم گوگل کلابراتوری استفاده بکنیم. اولین کار اینه که شما باید گوگل درایوتون رو باز بکنید. قبلا آموزش کار با گوگل درایو و من تو کانال مقدماتی ویدیوشو گذاشتم. شما به یه اکانت جیمیل احتیاج دارید که احتمالاً الان دارید باهاش این ویدیو رو میبینید، پس دارید، و گوگل درایو نیاز دارید که اون رو هم دارید. من لینک گوگل درایو رو هم واسهتون گذاشتم، فقط باید وارد
ایمیلتون بشید، اینجا روی این بزنید و داخل قسمت درایو بشید تا وارد این صفحه بشید. لینکش هم واسهتون تو توضیحات گذاشتم. حالا دقت کنید، از الان میخوایم بریم گوگل کلابراتوری رو با هم دیگه نصب بکنیم. چیکار باید بکنیم؟ اینجا روی نیو میزنید، مور، میایید اینجا میبینید گوگل کلابراتوری الان وجود نداره، کانکت مور اپس رو میزنیم. بر اساس سرعت اینترنتتون امکان داره یه مقداری طول بکشه تا این صفحه براتون لود بشه. صبر کنید تا این صفحه لود شه. ببینید من میخوام گوگل کلابراتوری رو نصب بکنم، همینی که اینجاست. اگر اینجا دیدیدش که خب انتخابش کنید، اگه نبود باید سرچش بکنید. کافیه فقط گوگل کلابراتوری رو سرچ بکنید. اینتر رو میزنم من. اولین گزینه‌ای که میاره اینه با 4.7 ستاره و بیش از 10 میلیون نصب. توضیحات خود گوگل کلابراتوری رو میتونید بخونید. دقت کنید این روی کامپیوتر شما نصب نمیشه، روی گوگل درایوتون داره نصب میشه. هیچ چیزی رو کامپیوتر شما نصب نمیشه و برای دسترسی بهش همیشه باید وارد گوگل درایوتون بشید. اینستال رو میزنم، میگه که میخوام برم نصب کنم، پرمیشن های لازم رو بهش میدی، میگم بله، کانتینیو. دقت کنید الان اکانتتون رو یه بار میاره، با اکانتتون باید تایید هویتتون رو انجام بدید، انتخابش میکنید، پسوردتون رو وارد میکنید و ادامه میدیم. اجازه رو بهش دادم، داره میره نصب رو انجام بده. پیغام داد که نصب به درستی انجام شد. تمام، مرحله اول کارمون رو انجام دادیم. حالا این صفحه رو میبندم، میگه که به گوگل درایوت هم وصل شد، میخوای این رو بذارم به عنوان پیش‌فرض همین برنامه ها؟ میگم بله و میبندم. حالا اگه بخوام بازش کنم دوباره نیو رو میزنم، مور، این بار یه گوگل کلابراتوری دارم، این رو میزنم و یه صفحه جدید واسم باز میشه و یه گوگل کلاب واسه من باز میشه پیش‌فرض. همونجوری که می‌بینید این محیط گوگل کلابراتوریه. پس مرحله اول که نصب گوگل کلابراتوری بود انجام شد. توی نگاه اول شاید یه ذره برنامه عجیب غریب باشه، محیطش رو نمیشناسیم. اصلا نگران نباشید، منم کار با همه جاش رو بلد نیستم، فقط کاری که خودم میخوام رو بلدم انجام بدم. شما هم همین کاری که من انجام میدم رو انجام بدید، کم کم یه چیزایی یاد میگیرید. حالا من آخر کار نکته‌هایی که یاد گرفتم رو هم اضافه میکنم. اولین کاری که میکنم اینه که میام واسه این فایلم اسم میذارم. هر اسمی دوست داشتید، نگاه کنید دست به پسوند نزنید، یه اسم میذارید. من اسمشو میذارم text to speech. پس اولین کارم بودش که یه اسم براسش گذاشتم. میتونم این رو فیوریتش کنم که باقی بمونه، بعدم هم بتونم استفاده بکنم، تو گوگل درایو هم باقی بمونه. من تیک استارش رو هم میزنم. نکته بعدی اینه که این هنوز نرفته وصل بشه. من قبل از این میبینید کانکت خاموشه، قبل از اینکه بره وصل بشه میخوام یه چیزو تغییر بدم. من برای اینکه بتونم مدل ها رو اجرا بکنم لازمه که از قدرت این کامپیوتری که در از ساخته شده داخل گوگل درایو هم استفاده کنم. نگاه کنید اینجا یه جدول واسه ما گذاشته. ببینید خود این نرم افزار ویسپر تو چند تا مدل میتونه اجرا بشه. مد تاینی، مد بیس، اسمال، مدیوم و لارج. توی هر کدوم از این مدل ها ببینید چند تا پارامتر داره. 39 میلیون پارامتر، 74 میلیون، 244 میلیون، 769 میلیون و 1550. و انگلیش اونلیشو که ما کار نداریم چون ما احتمالاً فارسی میخوایم اجرا کنیم، مالتی لینگوال مدلش رو اجرا میکنیم. با یکی از این اسما باید صدا بزنیم، ولی هر کدوم از این اسما نگاه کنید. مثلا تاینی میگه من 1 گیگ ویرم میخوام، این یکی 1 گیگ ویرم، 2 گیگ، 5 گیگ و این یکی حدود 10 گیگ ویرم میخواد. متاسفانه زبون فارسی توی لارجه که خیلی خوب کار میکنه، پس سرعت میاد پایین ولی نتیجه خیلی خوبی میگیره. انگلیسی اگه خواستید کار کنید مدیوم هم کاملا جوابگوه. من تستایی که انجام دادم مدیوم خیلی خوبه، ویدیو آموزشی هم که دیدم همه از مدیوم استفاده میکنن. حتی اینجا medium.en رو صدا میزنن که سریعتر باشه، ولی ما مجبوریم از لارج استفاده بکنیم. نگران حجمش نباشید، به خاطر اینکه اصلا رو کامپیوتر ما دانلود نمیشه. فقط موضوع این ویرم است که ما میخوایم تبدیلش بکنیم به جی پی یو، نخوایم با سی پی یو این کارو انجام بدیم. مزیت این که از گوگل کلابراتوری استفاده میکنیم اینه که این سیستم میتونه این کارو انجام بده و ما نیازی به پردازنده و گرافیک و اینا نداریم. حالا چیکار میکنم؟ میام از منوی ران تایم، چنج ران تایم تایپ رو انتخاب میکنم. اینجا نگاه کنید هاردور اکسلراتور رو تبدیل میکنم به جی پی یو. اگه تی پی یو دارید باید بذارید رو تی پی یو، ولی الان جی پی یو خیلی قوی تره واسه کار ما. جی پی یو رو انتخاب میکنم، اینم روی مود استاندارد. اگه بخوام بیشتر باشه، جی پی یو بهتری باشه، باید پول بدم بابتش. میگم نه اوکیه، تو همین نسخه رایگان سیو میکنم. پس الان تغییر لازم رو هم انجام دادم. حالا باید چیکار کنم؟ باید کانکت بشم. دستورتون رو هم بزنید کانکت میشه، ولی من قبلش این کانکت رو میذارم بره کانکت بشه به سیستم. اینجا نگاه کنید رفت توی مود کانکتینگ و وقتی کانکت بشه سیستم رو هم به من نشون میده. اینیشیالایز کرد و کانکت کرد. نگاه کنید یه کوچولو از رم و
دیسک سیستم رو هم به من نشون میده. 12 گیگ نزدیک 13 گیگ رم داره که اون رو واسه ویرم میتونه استفاده کنه و دیسکش هم اینجا گفته 78 گیگه که حالا 23 گیگش انگار پره. پس این مشخصات سیستمیه که در اصل الان ما داریم روش کار میکنیم. اوکی، تا اینجا من به سیستمم هم وصل شدم. حالا میخوام برم مرحله بعدی، کارهایی که باید انجام بدیم رو دونه دونه بهتون بگم. مرحله بعدی اینه که ما بیایم ویسپر رو نصب بکنیم و یه کانفیگی توش انجام بدیم. من 2 خط کد براتون گذاشتم داخل توضیحات و نوشتم نصب ویسپر AI. این 2 خطه. ببینید من اینجا پیستش میکنم. خب پس اینجا انتخاب میکنید این 2 خط رو پیست میکنید. خط اول نصب خود ویسپره که میره از اوپن AI از گیتابش دانلود میکنه و خط دوم هم میخواد قابلیت FFmpeg رو نصب بکنه. قابلیت FFmpeg برای چیه؟ برای اینکه بتونه فایل صوتی و تصویری رو شناسایی بکنه. فقط دقت کنید، دوباره تاکید میکنم همه اینا داره روی این سیستم نصب میشه و هیچ ربطی به کامپیوتر شما نداره. اینجا متنتون رو انتخاب میکنید، با زدن اینتر فایده نداره. باید بیاید اینجا این پلی رو بزنید. هر چیزی رو خواستید اجرا کنید این پلی رو میزنید. پلی رو میزنید، یه مدت زمانی طول میکشه تا نصب رو انجام بده. این پایینم بهتون میگه که این عملیات چند ثانیه داره طول میکشه. بعدم وقتی عملیات سنگین اجرا کنید خوبه ببینید که نتیجه چقدر طول میکشه تا اجرا بشه و وقتی اکزیکیوت تموم بشه اینم وای میسته. ببینید تموم شد. تو 21 ثانیه این عملیات برای من اینجا انجام شد. پس نصب ویسپر انجام شد. FFmpeg رو هم کانفیگ کردیم. مرحله بعدی اینه که فایلی که میخواید ترانسکریپت بشه رو آپلود بکنید. کجا باید این کار رو انجام بدید؟ اینجا روی این علامت پوشه بزنید، منوی فایلز باز میشه. فایلتون رو درگ اند دراپ کنید بگیرید اینجا بندازید. میتونید فایل ویدیویی رو هم بندازید ولی من توصیه میکنم فایلتون رو اول تبدیل به صوت بکنید و فایل صوتی رو قرار بدید چون قراره ترانسکریپت انجام بده دیگه. خیلی راحت تره و سریع تر این کارو میتونید انجام بدید. موقعی که میگم فایل میخوام بندازم یه پیغام میده، میگه که ببین فایل هیچ جا سیو نمیشه، حواست باشه به محض اینکه تحویل گرفتی کار تو بردار و این فایل دیلیت میشه ها، حواست باشه. اینو خیلی دقت بکنید. وقتی فایلمون رو گرفتیم من بهتون نشون میدم. الان فایلم رو اینجا دارم. اسم فایلتون رو دقت کنید چی میذارید، به خاطر اینکه باید موقع صدا زدن دقیقاً همین اسم فایل رو صدا بزنید. من فایلم رو آپلود کردم و حالا میخوام برم اجراش بکنم. برای اینکه دستمون رو اجرا بکنیم حالا باید چیکار کنیم؟ اینجا روی کد میزنید، یه خط جدید باز میشه و کدی که توی توضیحات واسهتون گذاشتم رو اینجا پیستش میکنید. خب ببینید من الان توضیح میدم. خط اولش که باید بنویسید ویسپر، علامت تعجب بعد ویسپر، برای اینکه دستور رو اجرا کنید اینجا اسم فایلتون رو میذارید و بعد میگید که از کدوم مدل برای ترانسکریپت استفاده بکنه. اگر اسم فایلتون شامل فاصله باشه حتما باید با این 2 تا علامت جداش بکنید که فاصله رو بتونه تشخیص بده. حواستون باشه ترجیحاً فاصله نذارید. بعد میزنید دش دش مدل، با دش دش این اطلاعات رو از هم جدا میکنیم و مدلتون رو میزنید. ببینید مدل همین چیزایی که اینجا گفتم، تاینی، بیس، اسمال، مدیوم و لارج. برای فارسی طبق تستایی که من کردم فقط لارج مدیوم هم خوب بود، لارج به نظرم خیلی بهتر بود. سرعت بیشتر میشه، یعنی سرعت کمتر میشه، دیرتر واسهتون این کارو انجام میده ولی کیفیت خیلی بهتری داره. بازم همه موارد رو به نظر من تست بکنید. فایلی هم که من گذاشتم، من حدود 50 ثانیه 1 دقیقه اول یکی از ویدیوام رو گذاشتم، یعنی اینکه من نیومدم خیلی مرتب و منظم برای این حرف بزنم، یه ویدیویی که آماده بوده رو برداشتم گذاشتم. پس اینم حواستون باشه. این دستور بیس، من بعدم دستور بهتر و بیشتر رو هم اینجا توضیح میدم بهتون. پس این اوکیه و روی این علامت میزنم که اجرا بشه. دوباره نگاه کنید اکزیکیوتینگ میره شروع کنه طول کشیدن و صبر میکنیم تا این کار رو انجام بده. این بار نگاه کنید اولین کاری که میکنه میره اون مدل زبان رو دانلود میکنه. مدل زبان لارج 2.87 گیگه. دوباره تاکید میکنم روی کامپیوتر شما دانلود نمیشه و با سرعت اینترنت شما هم دانلود نمیشه. میبینید چقدر سریع داره دانلود میکنه، با 100 مگ 120 مگ داره دانلودش میکنه. اول اون رو دانلود میکنه و بعد میاد بر اساس اون شروع میکنه این کار انجام دادن. اگه این صفحه رو ببندید دوباره باز کنید، هر بار این دستور رو بزنید این کار انجام میشه. اگر دیسکانکت هم بشه دوباره وصل بشه شاید دوباره مجبور شه دانلود بکنه، ولی اصلا واسه ما مهم نیستش که روی اونجا داره دانلود میکنه و اتفاق خاصی نمیفته. حالا باید بهش زمان بدید، صبر کنید تا متنتون رو کامل بنویسه. من صبر میکنم تا این کار رو انجام بده. یه پیغام دادیم بالا که اگر اینو فعال بکنی وقتی کارم تموم شد بهت پیغام میدم. میگم
اوکی. و دقت کنید اول کار چیکار کرد؟ دیتکت لنگویج انجام داد. 30 ثانیه اول فایل رو انتخاب کرد، گوش کرد و تشخیص داد که زبان فایل فارسیه. ولی خودش گفته میتونی برای دفعه بعد بزنید دش لنگویج و زبان رو بهم بگی که من دیگه نخوام برم دیتکت بکنم، تو میدونی چه زبانی، همونو بهم بگو. نگاه کنید شروع کرده داره این کار انجام میده. پس به صورت زمان بندی شده کاملا دقیق داره این رو در میاره. قطعا غلط داره. مثلا اینجا نگاه کنید من گفتم تست کرده باشید، این نوشته تسک، نتونسته درست در بیاره، ولی بقیه‌شو دارم میخونم تقریبا درسته. زیادتری بوده، اینجا نوشته بادتری، باید پس این چیزا رو اصلاح بکنید، ولی داره خوب در میارتش. 41 ثانیه فکر کنم 50 خورده باید الان تموم بشه. بله تموم شد. تو 2 دقیقه و 9 ثانیه این کار انجام داد و دقت کنید بار اول به خاطر دانلود یه مدتی طول کشید و پیدا کردن این کار کمتری میبره. اگه دفعه بعد من دستور بهتری بزنم این کار بهتر میتونه انجام بشه. این از پیدا کردن و نوشتن. حالا دستور بهتر چیه؟ اگه بخواید این کار انجام بدید همونجوری که گفتم بگید لنگویجش چیه، یعنی اینجا بزنید. من دوباره اینا رو هم توی توضیحات واسهتون گذاشتم. دش لنگویج رو وارد کنید و بعد اینجا پرشین. اگه این رو بزنید که به زبون فارسی بخواد این کار رو بکنه کمتر طول میکشه. خب بعد از اینکه کارتون تموم شد یه مدت زمانی طول میکشه تا چند تا فایل اینجا واسه ما درست کنه. نگاه کنید چند تا فایل مهم رو به ما میده: SRT, TSV, TXT و VTT با پسوندهای مختلفه. ما این SRT و TXT که به دردمون میخوره، در جریانم SRT به دردمون میخوره. حتما به محض اینکه کارش تموم شد فایلتون رو بردارید، چون اگه بگذره و قطع بشه این فایل هم دیگه قابل دسترس نیست و پاک میشه. روی فایل رایت کلیک میکنید، میگید دانلودش کن. روی TXT هم همین کارو میکنم، فایل‌ها رو واسه من دانلود میکنه. اول TXT شو با هم ببینیم. نگاه کنید تو فایل TXT کل متن رو من میده ولی زمان بندی رو به من نداده. این نکته مهمیه. ولی این یکی فایل چی؟ SRT با نوتپد پلاس پلاس بازش کرد. اینجا کاملا زمان بندی شده است و من اگه خواستم هر چیزی رو بخوام میتونم از اینجا تغییر بدم. پس شما باید اول این رو بگیرید، بعد بر اساس اون چیزی که خودتون یه بار میشنوید تغییرات لازم رو توش بدید. ولی خیلی خوب این کار رو واسهتون انجام میده. نکته بعدی و جذاب‌تر شاید این باشه که بخوایم ازش به جای اینکه متن فارسی به ما بده، متن انگلیسی ترجمه شده به ما بده. چجوری میتونم همینجا دوباره این کارو بکنم؟ ولی بهتره که کد رو دوباره بزنم، یه کد جدید اجرا بکنم. دستوری که میذارم این بار این یکیه. نگاه کنید ویسپر، اسم فایل رو گذاشتم، مدلم لارج، لنگویجم پرشینه و دش تاسک ترنسلیت رو میزنم. میگم میخوام برام ترجمه کنی. ترجمه فقط به زبان انگلیسی انجام میشه، یعنی از هر زبانی به زبان انگلیسی ترجمه رو میتونه انجام بده. این رو میزنم. چون لنگویج رو از قبل گفتم دیگه نمیخواد بره لنگویج رو تشخیص بده. ببخشید اینتر زدم، حواستون باشه اینجا باید این علامت رو بزنید. چون زبان رو زدم دیگه نمیخواد زبان رو تشخیص بده، چون از قبل لارج رو دانلود کرده، لارج رو داره و از همین شروع میکنه به ترجمه کردن. یه نکته هم در رابطه زبان ها بگم. ببینید این نموداریه که خودشون منتشر کردن، از 47 داره تا 3%. خب هر چقدر این عدد زبان ویدیو شما، زبان صوت شما بالاتر باشه کیفیت بهتری میتونه این کار بکنه. اسپانیش بهترینه، ایتالیایی، بعد انگلیسی همینجوری میاد به پایین. متاسفانه زبان فارسی اینجا قرار داره 32 هستش، واسه همینه که خوب نمیشناسه. هر چقدر این زبان بیشتر کار بکنه و بهتر بتونه شناسایی بکنه این عدد میاد بالاتر و کیفیت کار ما بهتر میتونه بشه. اینم در مورد زبان خوبه که بدونید. خب بریم نتیجه رو نگاه کنیم. ببینید خوشبختانه ترجمهش بهتر از فارسی نوشتنشه. من خیلی اینو دوست داشتم. نگاه کنید تقریبا ترجمهش رو خیلی بهتر از این که تو فارسی می نویسه در میاره. انگار فارسی رو کاملا متوجه میشه ولی نمیتونه کلمات رو درست بنویسه. مثلا بهتون رو گفته بتون، ولی اینجا تو ترجمه انگلیسیش خیلی بهتر در میاره. ترجمه هم ایراد داره، نمیگم ایراد نداره، ولی واقعا متن روونی مینویسه. متنیه که کاملا قابل استفاده است. 1 دقیقه و 20 ثانیه طول کشید تا این کار رو انجام بده. توی انگلیسی زمان کمتری هم میبره تا بتونه این کار رو انجام بده. یه کوچولو باید صبر بکنید تا این فایل رو آپدیت کنه و بعد دوباره فایلتون رو دانلود کنید که این بار مثلا زبان انگلیسی رو خواهد داشت. نگاه کنید اینم زبان انگلیسیش زمان بندی شده بهمون میده. حالا میتونیم از این استفاده بکنیم.
خب حالا بریم نکاتی رو بهتون بگم که هیچ جا دیگه بهتون نمیگن و تجربی خودم به دست آوردم. ببینید شما این چیزایی که اینجا دارید رو هر وقت خواستید میتونید پاک کنید. نگاه کنید این یه کد بود که ساختید، روی این میزنید میتونید پاکش بکنید. خب یا اگه خواستید بالا پایین بکنید. من این دوتایی که اینجا ساخته بودم رو پاک میکنم، دوباره اگه خواستم میزنم این کارو انجام بده. درست میتونیم اینا رو اگه خواستیم با کسی شیر کنیم و اینجور چیزا کاری بهش ندارم. نکته مهم اینه این سفر رو اگه ببندیم چه اتفاقی میفته. من میبندم، دوباره گوگل درایومو باز میکنم و دوباره میرم وارد این میشم. ببینید دستور من اینجا هست، میرم داخل فایلم ببینم فایلم هم هنوز هستش، ارتباطم هنوز قطع نشده ولی یه مدت زمانی که بگذره ارتباط رو قطع میکنه. بذارید خودمون ارتباطمون رو قطع کنیم و نگاه کنید میگه disconnect and delete runtime. میگم آقا delete runtime انجام بده. اوکی، دستوره هنوز هست ولی من قطع شدم. دوباره اگه خواستم الان اگه بزنم چیزی اجرا بشه اصلا فایلی وجود نداره که بتونه اجراش بکنه. پس چیکار میکنم؟ دوباره اینجا میذارم کانکت بشه یا یه عملیاتی انجام بدید خودش میره شروع کنه به کانکت شدن. کانکت میشه ولی همونجور که دیدید فایلاتون کامل پاک شده. اگه خواستید دوباره باید فایلتون رو آپلود کنید. من دوباره فایلمو آپلود میکنم که قطعا ما یه فایل دیگر رو میخوایم آپلود کنیم. من فقط واسه تست دارم اینو بهتون نشون میدم. فایلمو آپلود کردم، حالا میخوام دستور رو بزنم ببینیم اجرا میشه یا نه. دوباره کد رو میزنم، دستوری که تو حافظه دارم رو اجرا میکنم. نگاه کنید میگه نمیتونم این کارو کنم. چرا؟ چون اصلا ویسپر هم انگار پاک شده. پس این رو دوباره اجراش میکنم. خب این دستوری که داشتم رو انگار دوباره باید اجراش بکنم. یه بار دیگه میگم این اجرا بشه. این بغل داره مقدار دیسک و رمتون رو هم بهتون نشون میده که چجوریه. تو 20 ثانیه این بار اجرا کرد. چک میکنم ببینم همچنان این حالت ران تایم من رو جی پی یو باشه هست. حالا میتونم این دستور رو اگه خواستم اجراش بکنم که حالا کار میکنه. پس این نکته رو حواستون باشه، هول نکنید دفعه بعد برید ببینید نتونستید انجام بدید کارتون رو به این روش باید انجام بدید. همونجوری که میبینید دوباره هم داره میره لنگویج مدل رو دانلود بکنه. همون جایی که روی سرور رو به ما هم هیچ کاری نداره میتونید هر بار این کار رو انجام بدید یا اینکه فایلاتون رو بندازید دونه دونه بذارید انجام بشه. من فایل خیلی سنگینه مثلا 120 مگابایتی هم آپلود کردم، حدود 15 دقیقه 20 دقیقه بود و گذاشتم ترنسکریپشن رو در بیاره و ترنسلیت هم بکنه. کاملا هم این کار رو انجام داد. طول کشید، فکر کنم نزدیک 20 دقیقه نیم ساعت هم طول کشید ولی کار رو انجام داد و اوکی بود. پس میتونید از این روش استفاده بکنید و ترنسکریپتتون رو انجام بدید. خب اینو از این دیدید که چقدر راحت میتونید این کار رو انجام بدید برای خودتون و از این به بعد مثلا ویدیو اگه تولید کننده محتوا هستید ویدیوهاتون رو باشون ترجمه بکنید یا ترنسکریپتش رو بنویسید. قطعا نیاز به ادیت داره، هم انگلیسیش هم فارسیش رو من خودم میگیرم شروع میکنم ادیت کردن و بعد منتشر میکنم. برای اینکه این رو داخل کانال یوتیوبتون بتونید بذارید و استفاده کنید من بعداً ویدیو جداگونه میسازم، یاد میدم اگه خواستید این کار رو انجام بدید چون خیلی به درد میخوره. مخصوصا اگه ترجمهش رو بذارید، شاید اگه مثلا موضوعات مثل من فنی درست میکنید و به درد دیگر افراد با زبان دیگری بخوره، اینم به دردشون میخوره و میتونن استفاده کنن. خیلی کاربرد جذابی داره. این کانال رو دنبال کنید، حتما ویدیوهای دیگری رو در موردشون میسازم براتون. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه، بتونید از این کار استفاده بکنید و شاید مثل من کانالتون رو دو زبونه بکنید و ویدیوهاتون رو با زیرنویس انگلیسی منتشر بکنید. قطعا زمان میبره این کار ولی من خودم کاملا به فکرش هستم و دنبال کسی میگردم که این کار رو واسم انجام بده. ترجمه کردنه دیدید که همینقدر ساده است ولی بعد اون ترجمه باید چک بشه و اگه کسی پیدا بکنم که این کار رو واسم انجام بده احتمالاً باش قرارداد می‌بندم این کار رو واسم انجام بده و ویدیوامو به صورت با زیرنویس انگلیسی هم از این بعد منتشر می‌کنم. نظرتون رو بهمون بگید. اگر میتونید این کار رو انجام بدید حتما به ما پیغام بدید اگه زبانتون خوبه. و دمتون گرم. من سعی میکنم که این پلیلیست رو کامل بکنم که بتونید با هوش مصنوعی آشتی بکنید. دمتون گرم. مرسی. فعلا خدا نگهدار.